با جانبداری از تشبث سطح بین‌المللی پرزیدنت اسوسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی، پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان محترم رستم امامعلی درباره قبول قطعنامه مخصوص از جانب مجمع عمومی سازمان ملل متحد آید به اعلان نمودن 25 می همچون روز جهانی فوتبال در مؤسسه دولتی تعلیمی کالج طبی جمهوریوی، مسابقه فوتبال خرد در میان دانشجویان مؤسسه‌های تحصیلات میانه کسبی طبی شهر و ناحیه‌های مملکت آغاز گردید. 22 دسته از های تحصیلات میانه کسبی طبی شهر و ناحیه‌های مملکت طی 2 روز در گروه‌های علاهیده برای اشغال جای‌های افتخاری رقابت خواهند کرد. گزارش همکاران ما از جریان این مسابقه. هم‌آوازی از تشبث سطح جهانی رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، پرزیدنت اسوسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی، پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان، رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی، آموزگاران و دانشجویان مؤسسه‌های تحصیلات میانه کسبی طبی مملکت را در مؤسسه دولتی تعلیمی کالج طبی جمهوریوی به هم آورد. چاره‌بینی با شکوه ورزشی نشان جانبداری از تشبث پرزیدنت اسوسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی، پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان محترم رستم امامعلی در رابطه با اعلان 25 می همچون روز جهانی فوتبال از جانب سازمان ملل متحد با ابتکار وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان در همبستگی با مؤسسه دولتی تعلیمی کالج طبی جمهوریوی تشکیل و برگزار می‌گردد. در ابتدای مسابقه ورزشی مسئولان تاکید کردند که باعث افتخار و سرفرازی است که تشبث سطح بین المللی پرزیدنت اسوسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی، پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان، رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی با اتفاق آرا یکدلانه جانبداری و طریق قطعنامه مخصوص قبول گردیده نفوذ و آبروی دولت و ملت تاجیک را بار دیگر در عرصه بین المللی بلند برداشت. این تشبث باز هم به تحکیم طرز حیات سالم و عمومیت بیشتر فوتبال که در میان تمام قشرهای جامعه دارای محبوبیت زیاد است مساعدت میکند. مسابقه فوتبال خرد با اشتراک 22 دسته عبارت از 300 نفر ورزشکار روزهای 16 - 17 می ادامه می‌یابد. رقابت دسته ها در میدانچه های معاصر و زمانوی ورزشی کالج طبی جمهوریوی که برای استقبال ورزشکاران خوب آماده گردیدند آغاز شد. طبق پیشنهاد پرزیدنت اسوسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی و پرزیدنت فدراسیون فوتبال جمهوری تاجیکستان محترم رستم امامعلی اوید به رسما اعلان گردیدن روز جهانی فوتبال از طرف وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان مسابقه خرد ورزشی نمود فوتبال در مؤسسه دولتی تعلیمی کالج طبی جمهوریوی میان کالج های طبی خود جمهوری، اهل ریاست، کارمندان مؤسسه ها از جانبداری از پیشنهاد محترم رستم امامعلی برای در یک سطح بلند گذراندن چنین مسابقه ورزشی خود از نمود فوتبال جانبداری خود را اظهار می‌نماییم. بازی فوتبال یکی از راه‌های بهترین بهداشت سلامتی و ترغیب طرز حیات سالم، اینچنین مهمترین وسیله متحدسازی خلق و ملت‌های گوناگون میباشد. در تاجیکستان طی سال‌های استقلال دولتی با مقصد تحکیم انفراستراکچور این نوع ورزش دوست داشتنی در میان جامعه شرایط ضروری فراهم آورده شده با ساخته به استفاده دادن انشاءات زمانوی در این سمت ورزشکاران مملکت به دستاوردهای نظررس نائل گردیدند. افتخار از آن میکنم که با پیشنهاد پرزیدنت فدراسیون فوتبال جمهوری تاجیکستان محترم رستم امامعلی از جانب سازمان ملل متحد روز جهانی فوتبال معین گردید. در شهر دوشنبه برای با ورزش مشغول شدن ما جوانان تمام نمود شرایط ها مهیا گردیده است و ما جوانان باید امروز آمده از کارهای بد افلاس دور شده با ورزش با فوتبال مشغول شویم. یادآور میشیم که 7 می سال 2024 مجمع عمومی سازمان ملل متحد قطعنامه درباره اعلان نمودن 25 می را همچون روز جهانی فوتبال که از جانب پرزیدنت اسوسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی، پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان محترم رستم امامعلی پیشنهاد گردیده بود
قبول نمود. در قدنامه اهمیت در روحیه صلح، همفکری، همکاری بین الخلقی، دوستی، تحمل پذیری و به هیچ گونه تبعیض گذراندن چاره‌بینی های بزرگ ورزشی تاکید شده است. غالبان جایزه های افتخاری مسابقه فوتبال خرد بین مؤسسه های تحصیلات میانه کسبی طبی شهر نویه های مملکت از جانب دستاندرکاران با مدال و جام و تحفه های خاطروی قدردانی می‌گردند.